شیرینی پادرازی یه شیرینی نوستالژی ایرانیه که ما هممون از قدیم عاشق این شیرینی بودیم و این شیرینی طرفدارای خیلی زیادی داره. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. امروز میخوایم با هم این شیرینی فوق‌العاده ترد و خوشمزه رو آماده کنیم که کنار یه استکان چای خیلی میچسبه. بریم که با هم درستش کنیم. 125 گرم روغن صاف قنادی رو داخل ظرف میریزیم. 70 گرم آرد سفید، 70 گرم آرد برنج و 60 گرم آرد نخودچی رو داخل ظرفمون الک میکنیم. حتما از روغن صاف قنادی استفاده کنید که این روغن رو از لوازم قنادی ها میتونید تهیه کنید. دو مدل داره، یه مدلش خیلی سفته و یه مدل نرمتر داره که ما از مدل دوم برای این شیرینی استفاده میکنیم. روغن صاف تردی خیلی بهتر و یه تردی خاصی به شیرینی میده. من روغن رو با آرد همونطور که میبینید ورز میدم تا کامل آرد و روغنم با هم یک دستو مخلوط بشه. 75 گرم پودر شکر، 1/4 قاشق چایخوری وانیل و حدود 1/2 قاشق مرباخوری پودر هل به مواد اضافه می کنم و 1 عدد تخم مرغ و اونها رو ورز میدم تا کاملا با همدیگه مخلوط بشن. کامل که موادتون رو مخلوط کردید روی خمیر رو بپوشونید و به مدت 1 ساعت توی یخچال قرار بدید تا سفت بشه. ببینید خمیر الان خیلی چسبنده و شل هست. پس من اینو میپوشونم و داخل یخچال قرار میدم. بعد از اینکه خمیر استراحت کرد، اگر احساس کردید که خمیرتون هنوز هم نرم و کمی چسبنده هست، میتونید یه مقدار آرد بهش اضافه کنید. من حدود 2 قاشق غذاخوری سرصاف بهش آرد سفید اضافه کردم. ورز دادم و بعد از خمیر بر میدارم و اون رو به ضخامت 2 تا 3 میل باز میکنم کف دستم و به این شکل که میبینید بهش فرم میدیم. حتما ضخامت خمیرتون کم باشه. اگر هم قالب شیرینی پادرازی رو داشتید، این خمیر رو میتونید بین 2 تا کاغذ روغنی به ضخامت 2 تا 3 میل باز کنید، قالب بزنید و بعد در سینی که چرب نشده بچینید. بعد از اون که شیرینی ها رو چیدیم، روی اون رو با زرده تخم مرغ و کمی زعفرون دم کرده مخلوط میکنیم و روی شیرینی هامون رو رومال میزنیم و بعد با چنگال روی شیرینی رو طرح میندازید به این شکل. فر رو حتما از قبل با دمای 180 درجه سانتیگراد گرم کرده باشید. پنجره فر رو 1 طبقه بالاتر از وسط قرار بدید و مدت پخت این شیرینی حدود 15 تا 20 دقیقه هست. خیلی زیاد نذارید داخل فر بمونه که خیلی برشته بشه، چون طعمش رو یه مقدار تغییر میده. و با این مقدار مواد من حدود 35 تا 40 تا دونه شیرینی پادرازی داشتم. مدت نگهداری این شیرینی هم 15 روز هست. امیدوارم از دیدن این آموزش لذت برده باشید و به شدت پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو که لینکش رو اینجا با شما به اشتراک گذاشتم از دست ندید، چون یک شیرینی فوق‌العاده خوشمزه است و تمام نکات مهمش داخل این آموزش گفته شده. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.